هرچی هست خیلی سنگینه، شل کرد. افتاد آنرباب انداختم روش دوباره. اوه این دیگه چیه؟ شبیه نارنجکه. چرا نمیذارم بذارمش نذارمش. بعد از تقریبا 5 ماه خوش اومدید یه ویدیو مگنت فیشینگ جدید دیگه. و بچه‌ها تو این مدت هوای برلین کاملا سرد بوده، ما نمیتونستیم مگنت فیشینگ کنیم، ولی امروز با یه هوای خوب ما برگشتیم و بریم برای اولین پرتابمون. همه چیزمون هم آماده است و لیتس گو. بریم ببینیم که با اولین پرتابمون ما چیا از توی این رودخونه زیبا میکشیم بیرون. آقا امروز هم ما تصمیم گرفتیم که مگنت فیشینگمون رو از روی یه پل شروع کنیم، چون که از پل معمولا خرت و پرتای بیشتری میشه آورد بیرون. بریم و شانسمون رو امتحان کنیم. بچه‌ها امیدوارم که تا آخر این ویدیو حداقل یه دوچرخه 2-3 تا اسکوتر تونسته باشم بیارم بیرون. اوکی، ولی اینجوری که معلومه اولین پرتاب ما یه چیزو گرفت، یه ذره سنگین هم هست. آره ولی یه چیزو گرفت، خدا رو شکر. اولین پرتابمون تونست یه چیزو بگیره. فقط خدا کن گرفتم شل نکرد. ایول لیتس گو با اولین پرتاب. اینم از اولین پرتاب ما بچه‌ها. اولین پرتاب ما موفقیت آمیز بود. ببین اول از همه من پول در آوردم، یه 2 سنتی نشونه چیه؟ نشونه پوله، نشونه پولدار شدنه. این به این معنیه که من تا آخر این ویدیو یه میلیونر میشم. خب به غیر از اون یه تیکه آهن دیگه من در آوردم که اصلا خیلی فلزه بچه‌ها. این آهن خیلی نشونه خوب اینه که اولین پرتاب ما پوچ نبود، تونستیم یه چیزی بکشیم بیرون. و الان بریم سراغ دومین پرتاب. لیتس گو. اینو نذارم تو سر یه نفر، خدا رو شکر کسی اینجا نیست اینو بذارم تو سرش. بچه‌ها امروز هم عصبیام، یعنی اگه یکی یه چیزی گفت قشنگ اینو بذارم تو سرش. روی این پله یه بدی که داره اینه که من باید حواسم باشه که آهنربام به این لوله‌ای که دقیقاً این لوله چه، به این لوله میگن خدایا چی میگن، لوله گازه. آره لوله گاز دیگه. به این لوله گازه که اینجا هست نباید بگیره، چون که اگه بگیره یا باید آهنربامو همینجا بذارم یا اینکه گاز کل برلین قطع میشه. اوکی بچه‌ها ما یه چیزی اینجا پیدا کردیم، آهنربام گرفتتش و حبابم داره میزنه بیرون. یا خدا بریم ببینیم که چیه. سبک، زیاد سنگین نیست. یس دومین پرتاب ما بچه‌ها، دومین پرتاب ما. یا خدا این دیگه چیه؟ پشمام. آقا خداییش بچه‌ها من اینو میدونم چیه دیگه. این قفل دوچرخه است، اصلا من درش هم میارم. یه قفل دوچرخه است، این قفلم شکستن یا از اینجا معلومه. بذار بهتون نشون بدم بچه‌ها. این قفل یه دوچرخه دزدیه، اینا دقیقاً اینجاست که از اینجا شکستنش و دوچرخه رو دزدیدن. اینو میدونم چیه، ولی هر چقدر الان من میخوام مثبت فکر کنم راجع به این دوتا نمیتونم. بچه‌ها هر چقدر میخوام مثبت فکر کنم نمیتونم. این چیه؟ نه خداییش مثلا شانس منو نگاه کن. این چیه الان؟ این چیه من پیدا کردم؟ فکر کنم 18 سانته. بعد اینم مینیشه. اینم مینیشه. این فکر کنم 12 سانته، 10 سانته. بچه‌ها ما 2 تا تیکه آهنی هم پیدا کردیم که دیگه خودتون تو کامنت ها بنویسید شبیه چی میمونن. و یه دونه مهرم پیدا کردیم. عالی. خب یه قفل دوچرخه دوباره پیدا کردیم. فکر کنم آخرین قفل دوچرخه که پیدا کرده بودم مال 5-6 ماه پیش بود. این یعنی اینکه جای خوبی اومدیم. 2 تا پرتابمون موفقیت آمیز بودن و بریم برای پرتاب سوم. آدم رد نمیشه بذارم تو سرش. نه نیست. آقا این سری میخوام یه ذره برم چپ. یس رفتم چپ. بریم ببینیم که این سری دیگه چی در میاریم. اوکی تا الان که هیچ. رودخونش یه ذره تمیزه ولی معلومه که آتشخال هم داره. مثلا من وقتی که آنربا رو میکشم همون اول چیز زیادی حس نمیکنم، ولی خب 100% یه چیزایی داره. چون ما تا الان نگاه کنید بهتون گفتم همین الانم گرفتی چیزا. میگم 100% اینجا یه چیزایی داره. هر چی هست خیلی سنگینه، شل کرد. افتاد آنربا انداختم روش دوباره، ولی هر چیزی که هست خیلی سنگینه. فکر نکنم به همین آسونی بتونم درش بیارم. دقیقاً همین پایینه. اوکی آنربام بعد یه ذره بیارم جلوتر. اوکی عمق این رودخونم 3 متره. اوکی الان آنربام گرفتتش. نه دوباره ولش میکنه. خیلی عجیبه. اوکی یه راه حل دیگه براش پیدا کنیم، اینجوری نمیشه درش آورد. و اون راه حل هم اینه که آنربا رو بندازیم سمت چپ، بعد بکشیمش راست که از راست بتونه حالا یه جاش گیر کنه بیارتش بیرون. اگر نتونست دیگه بعد بیخیالش بشین دیگه. این فکر نکنم در بیاد. فکر کنم البته گمش کردم. آره بچه‌ها من گند زدم گمش کردم. ولی یه چیز دیگه گرفتیم. بیا بریم ببینیم که این چیه. آقا ما یه دونه 1 سنتی دیگه گرفتیم با پرتاب سوم. 3 تا پرتاب انجام دادیم تا الان 3 سنت در آوردیم. حالشو ببرید. و به غیر از اون دوباره کلی چه میدونم خورده آهن و خرت و پرت همه رو میریسیم این گوشه و بعد میندازیمشون توی آشغالی. ولی بریم برای پرتاب بعدی. ببینم که این سری چیکار میکنم. وایسا این سری دوباره این ور میخوام بندازم. اوکی لیتس گو. تا الان که هیچ چی حس نمی‌کنم. آها یه چیز هم اینجاست دقیقاً. این چیزی که میگم با همه چیزا فرق داره. اون چیز قبلی هم نیست.
این چیزی که میگیم چی میتونه باشه؟ امیدوارم هر چیزی که هست یه چیز خوب باشه. و بله درش آوردیم بچه‌ها. چیز چهارممون هم در آوردیم و بهتون گفتم این چیز با همه چیزا فرق داره، چون که یه همچین چیزی من هیچ وقت توی مگنت چیزام پیدا نکردم. اینم قفل دوچرخه است. آره بچه‌ها اینم قفل دوچرخه است. نگاه کنید ظاهرش فکر کنم از اینجا خیلی معلوم باشه. این معمولا یه دونه قفل، معمولا قفل اصلی اینجاست و اینجوری میره داخل دوچرخه، یعنی میره داخل رینگ دوچرخه و بعد دوچرخه رو قفل میکنه. آره دومین قفل دوچرخه‌مون رو که اینجا پیدا کردیم و واقعا جای خوبی اومدیم. بچه‌ها بریم سراغ پرتاب بعدی. میخوام ببینم که با پرتاب پنجممون قفل پنجم هم میتونیم در بیاریم. و بله همین الان یه چیزو گرفتم، یه چیز تقریبا سنگین و آروم آروم دارم میکشمش که نیفته پایین تو رودخونه. آقا جان من بیا، جان من بیا. ها بیا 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 غذا برات آوردم، بیا دون برات ریختم، بیا ببین چی گرفتم. بچه‌ها خداییش ببینید چی گرفتم. وای کل دل روده رودخونه‌ام آوردم بیرون. آره این که یه شاخه برگه، واقعا گم کردم همه چیزو. این یه شاخه است، اینو بعد بنازیم دوباره تو رودخونه. این یه تیکه پارچه یا تور ماهیگیریه که نه پارچه است. بچه‌ها یه تیکه پارچه ما در آوردیم. بچه‌ها من گفتم اصلا عجیبه که این همه گیاه بخواد در بیاد. نگاه کنید این مال تور ماهیگیریه. این مال تور ماهیگیری بوده که کف رودخونه گیر کرده بوده و چه می‌دونم الان من آروبام اینو که کشیده اینم همزمان باهاش اومده بیرون دیگه. این تورم همزمان باهاش اومده بیرون. وای اینو ببین عجب پیچیه. بچه‌ها تا الان من پیچ 18 سانتی ندیده بودم. دیگه فکر کنم پیچ 4XL بود خداییش. بچه‌ها یه تیکه آهن پیدا کردیم که خیلی قدیمیه. نگاه کنید کلا اینقدر رسوب کرده که اصلا راحت هم جدا میشه. یه تیکه پارچه هم بهش چسبیده با دو تا صدف. حالا صدف‌ها رو ما میندازیم دوباره تو رودخونه، اینا برن زندگیشونو بکنن. اسکل تو محیط زیست کف این رودخونه این همه تو فضا داری، جا داری، بعد رفتی چسبیدی به یه آهن. خاک تو سرت. به خدا این صدف‌های آهن پرسته. این صدف‌ها فکر کنم یه زمانی تو دبی مستقل بودن. پرتاب بعدیمون دیگه این سری خود دوچرخه رو میتونیم بیاریم بیرون. ببین من یه ذره اوکی یه پرتاب دیگه اینجا میکنم. لیتس گو. و بعدش میریم یه ذره چپ‌تر رو ببینیم که اونجا چه خبره. پوله چه تکونی داره میخوره. میشنوی؟ نمیدونم فکر کنم یارو دوید چقدر بود بچه‌ها. خرس گریزلی از کنارمون دوید. شیشمی ما فکر کنم زیاد نه موفق آمیزه. خودش موفق آمیزه. بازم یه چیزی من پیدا کردم. آره گرفتمش. خدا کنه فقط این سری لوله نباشه، یه چیز باحال باشه. بچه‌ها دارم میارمش بالا. اوه این دیگه چیه؟ شبیه نارنجکه. این شبیه نارنجکه بچه‌ها. این شبیه نارنجکه نیست؟ یا نارنجه یا میکروفون. فکر کنم میکروفونه. فکر نه. ببین 18 سانتش که نیست. نه 18 سانت نیست، یه ذره کمتره. آقا به خدا این چیه منو پیدا کردم؟ نمیدونم بذارمش نذارمش. صدفم بهش چسبیده. ترسیدم. آقا جان من نتره. خب یه عمر از جنگ جهانی دوم نترکیده، الانم نترک. آقا این خیلی سنگینه. میکروفون نیست، خیلی سنگینه. بچه‌ها به نظرتون این چیه؟ واقعا برام بنویسید تو کامنت. به نظرتون این چیه؟ اینو بعد بنازم دوباره تو رودخونه. به خدا این خطرناکه. باور کن اینو بعد دوباره بنازی تو رودخونه. به الان اصلا حوصله پلیس بازی رو ندارم. بچه‌ها به خدا فرمش از این نارنجک‌های جنگ جهانی دوم بود که با دست می‌گرفتن می‌زدن. دقیقاً همون بود. فرمش خیلی شبیه نارنجک بود و الان ما دو تا راه داریم. یعنی دو تا راه داشتیم. یا اینکه این نارنجک رو بعد می‌ذاشتیم یه گوشه‌ای، زنگ می‌زدیم پلیس که پلیس تقریباً بعد از نیم ساعت یه ساعت میومد و بعد یه تیمی میفرستاد، تیم خنثی کننده بمب، و اون تیم هم تقریبا 2-3 ساعت طول می‌کشید تا برسه. و تو ویدیو قبلی هم اونایی که دیره بودن متوجه میشن که دارم چی میگم. اونجا ما تقریبا 3-4 ساعت معطل شدیم تا تیم خنثی کننده بمب میومد. بعد اینا میان رسوبا رو جدا میکنن، میبینن که آیا واقعا نارنجک هست یا نه. ولی من تصمیم گرفتم دوباره بنازیمش توی رودخونه و اینجام جایی که کسی شنا نمیکنه، به این دلیل که این تا 10-20 سال دیگه کلا آب میشه دیگه، هیچ خطری هم نداره دیگه. اصلا اینجوری نیست که دیگه بخواد یهو بترکه. فکر کنم بهترین کارو ما انجام دادیم، ولی حتما برام توی کامنت ها بنویسید که کاری که کردیم درسته یا نه. یعنی من واقعا هر چیزی که پیدا میکنم بچه‌ها صمیمانه قلبی همه رو میندازم تو سطل آشغال یا میبرم یه جا میندازم دور. ولی خب این الان اولین چیزی بود که من دوباره انداختم توی رودخونه و اینم دلیلش رو بهتون گفتم، چون که واقعا خطرناکه. فکر کنم بهترین کارم کردم، ولی حتما برام بنویسید. من 100% مطمئنم این از این نارنجک‌های دستیه تو جنگ جهانی دوم، چون که تو جنگ جهانی دوم از این نارنجک‌ها خیلی زیاد استفاده می‌کردن. بلند می‌کردن مینداختن. و تو این منطقه هم که هستیم توی برلین هم جنگ زمینی بوده هم جنگ هوایی، و جنگ زمینی و هواییشون هم خیلی سنگین بوده و امکان اینکه اینجور چیزا پیدا کنیم خیلی زیاده. خب بدون معطلی بریم برای پرتاب بعدی. ببین تا الان که
کلی چیزای خوب پیدا کردیم. خداییش هر چی پیدا کردیم باحال بود. یعنی لوله، قفل دزدی دوچرخه، نارنجک، دیگه چی از این بهتر. اوکی، بریم ببینیم که دیگه چی پیدا می‌کنیم. این سری دیگه فکر کنم یه بمب 20 کیلویی بیاد بیرون. ولی یه بار یه نفر یه بمب 500 کیلویی زیر خونش پیدا کرده بود که نترکیده بود. یعنی شاید باورتون نشه، فرض کنید مثلا یه جا خونه می‌خرید، بعد 500 کیلو بمب زیر خونتونه. بچه‌ها آنرابای ما این سری مثل این که خالی اومد بیرون، ولی فدای سرتون ما میریم یه ذره پایین‌تر و شانسمون رو دقیقاً اینجایی که الان می‌بینید امتحان می‌کنیم. اینجا فکر کنم واقعاً دیگه بمب داره. نه یه ذره بازم باید بریم پایین‌تر. بیا دوباره این زنه دوید، پل شروع کرد به لرزیدن. اوه گند زدم. داشتم به این زنه نگاه می‌کردم داشت میدوید، بعد اصلا نگاه به جلو نکردم، اصلا حواسم نبود. آروام پرت شد اونور. بریم ببینیم که این سری دیگه چی در میاریم. چیز خاصی من نتونستم پیدا کنم. این قسمت رودخونه فکر کنم کویره. نه یه چیزی گرفته. ایول. ولی خیلی کوچیکه. آره. اوکی. همونجوری که گفتم خیلی کوچیکه. یه دونه آهن کوچیکه با یه دونه پیچ که کاملا زنگ زده و یه دونه 1 سنتی. تا الان 4 سنت ما به دست آوردیم تو این ویدیو. بچه‌ها دقیقاً اون کشتی رو می‌بینید؟ بچه‌ها اینا دارن غذا می‌خورن توی کشتی و از بالا سرمون رد شدن. دستای من هم خیس هم کثیفه. یعنی یه اینجوری کنم کلا لکای سیاه میریزه. بعد من گفتم الان برم چند تا از این آشغالا رو بنازم تو کشتیشون. یعنی اون کرم درونم از من خواست من این کارو انجام بدم، ولی اون قسمت خوبه نذاش این کارو انجام بدم. فقط یه ذره دستامو تکوندم، یه چیزی نیست ولی آشغال انداخت. اوکی بریم برای پرتاب بعدی ببینیم که این سری چی پیدا می‌کنیم. یه سی بهم میگه قرار آنرابام بیفته تو آب. آره حسم درست میگفت. نگاه کنید این تنابه گره خورده بود تو اون تنابه، یعنی تو اون تنابی که حالا وصل به این، و الان اگه آنرابا رو مینداختم امکانش بود که اینم سری باش بیفته تو آب. ببین بچه‌ها خداییش از بس مگنت فیشینگ کردم که تو حسم پیدا کردم. حسم من بعضی وقتا بهم میگه که اینجا چیزی هست یا نه. Let's go. بریم ببینیم که چی میتونیم از زیر آب بکشیم بیرون، از زیر این رودخونه زیبا. اوکی امیدوارم که بتونیم دوباره 2 تا چیز خیلی خفن بکشیم بیرون، چون هوام داره کم کم تاریک میشه. بچه‌ها ما الان تقریبا 1 ساعته که اینجاییم، یعنی شاید باورتون نشه کلی گشتیم، تجهیزات رو آوردیم، 2 تاش هم خالی بود. بچه‌ها این پرسابم چیز خاصی ازش نیومد بیرون، یه چند تا آشغال فقط اومد بیرون. و بریم یه ذره پایین‌تر بغل دقیقاً این رودخونه پرتاب بعدیمون انجام بدیم، ببینیم که اینجا چی پیدا می‌کنیم. آقا خدا کنه یه چیز پیدا کنیم. آها یه چیزی گرفتم دقیقاً همین پایینه. خیلی هم سنگینه. آره بچه‌ها یه لوله یه چیزی بود. وایسا یه چیزی دیگه الان گرفتم. آره یه چیز دیگه گرفتم، امیدوارم اینو بتونم در بیارم. گرفتمش، داره میاد بیرون. یس. ببین چی در آوردم بچه‌ها، ببینید چی در آوردم. شما باورم نمیشه، خیلی هم سنگینه. این چیکارش کنم؟ میترسم بیارم بالا لوله‌ام گیر کنه به این لوله گازه. البته این لوله گاز نیست، نمیدونم لوله چیه. یه لوله‌ای، حالا ولش کن. آره با فقط نچسبید. نفسم گرفت. من ریدم به کفشم، ریدم به این زندگی و کفشم. هرچی آب لجن بود ریخ رو کفشم. بابا این چه شانسیه به خدا، من جورابم خیس شد، قشنگ دارم حسش میکنم. حواسم نبود که از این برم آب داره. به پلم گند زد. البته پل با یه بارون اوکی میشه، ولی کفشمو بعد کلا 3 بار بنازم تو لباسشویی. های بنده خدا الان داشت نگاه میکنم اینا دارن چیکار میکنن. من بچه‌ها با این استایلم وایسادم وسط یه پول، یه لوله اینجوری هم تو دستمه. چیز بعدی که ما پیدا کردیم بچه‌ها یه دونه لوله تیراهن که نه، یه دونه لوله خیلی بلند و کلفت بود. این دیگه سایزش واقعا از 30 سانت هم خیلی بزرگتره، فکر کنم از آفریقا اومده. و این لوله گند زد به زندگیمون، یعنی هم به خودم گند زد، هم به پل گند زد و هم به زندگیم گند زد. و برای اینکه این لوله ما گند بیشتری بهمون نزنه، بریم از همین الان بذاریمش کنار یه آشغالی. این از قیافش نکبت میواره، من یاد بعضی از آدما میندازه. بچه‌ها به همراه لوله ما یه 2 سنتی هم پیدا کردیم، تا الان 6 سنت پیدا کردیم و تا الان 999,000 یورو، 99 یورو و 94 سنت دیگه مونده تا برسیم به میلیونر شدنمون. یس. و واسه همین بریم برای ادامه پرتابمون. ببین این الان دیگه پرتاب آخریم از این سمت، بعدش بریم به سمت این ور، ببینیم که اون ور هم همچنان شانس داریم میتونیم چیز خفن پیدا کنیم. لیتس گو. من فکر کنم آخرین پرتابم دیگه گند بزنه کلا به تیشرتام. کفشمو که کلا گند زد. الان چجوری سوار ماشین بشم؟ بچه‌ها تا الان که من هیچ چیزی حس نکردم. من فکر کنم این قسمت رودخونه رو کامل تمیز کردیم. آره اونو بفرستیم یه ذره. نگاه کن جوری دارم باشه بازی می‌کنم. یه ذره بفرستیمش سمت این ور. و دوباره بکشیم ببینیم که از چپ رودخونه میتونه چند تا وسیله برامون بیاره که نو و نو فکر نکنم چیزی گرفته باشه. نه نگرفته. این یه نشونه کاملا واضح است واسه اینکه ما بعد الان جهتمون رو تغییر بدیم. از اونجایی که باد از این ور داره میوزه، ما هم بریم به سمت مشرق. خب بچه‌ها بدون معطلی بریم برای پرتاب بعدیمون. نزدیک بود
با انروا بری تو رودخونه. این پرسام اصلا خوب نبود، ولی بریم ببینیم که چیزی میتونیم بیاریم بیرون. اوکی تا الان که هیچی حس نمی‌کنم. الان یه چیز خیلی سبک گرفت. آره یه چیز یه ذره سبک‌تر گرفته. بزنم چیزی دیگه هست. ببین چقدر تو این رودخونه آتش آشغال از اون رو می‌بینی؟ بچه‌ها حتما تو کامنت میتونی برام بنویسی که چیه اینجا. ولی رودخونه جریان داره و پلاستیک هم نمیدونم آتش آشغال پلاستیکی هم زیاد توش هست و قشنگ من دارم آشغال‌ها رو می‌بینم. اوکی بریم ببینیم که این سری چی پیدا کردیم. و بله اوکی اولین پرتامون این سمت دست پر از آب در اومد. این دیگه کاملا واضحه که چیه. یه فرمون دوچرخه است. شاید باورتون نشه ولی این بیش از 20 سال نه 20 سال نه فکر کنم 15 تا 20 سال قدیمیه. بابا بیا یه تیکه پارچه هم پیدا کردیم. 15 تا 20 ساله که این پایین بوده به یه تیکه پارچه دیگه و قشنگ رسوب کرده. اصلا داغون شده. بیا این فرمونا یا کن. ولی هنوز محکمه. Let's go. اوکی این سری پرتابمون عالی بود ولی مطمئنم یعنی حس 12 هم بهم میگه که این سری یه چیز پیدا میکنیم. تا الان که چیزی پیدا نکردیم. بچه‌ها هیچی پیدا نکردیم. بذار آنرا یه ذره بفرستم سمت چپ. قشنگ عمق آبو دارم حس میکنم. این قسمت رودخونه هم تمیز. بعد این سمت رو امتحان کنیم که ببینیم چی توش هست ولی این قسمت مطمئنم که تمیزه. اون قسمت هم که خودم بمب انداختم اونجا رو از آنروا رو نندازم بهتره. میبینید بچه‌ها یا کوئی من آنروامو که تقریبا 1 کیلوشه من بعد همیشه اینجوری بیارم بیرون چون که اگه بیارم نزدیک این لوله گیر میکنه به لوله و مثلا اونجایی که اون یه لوله بزرگ بهش وصل شده بود اونجا مجبور بودم که همینجوری بیارمش بیرون. بریم برای پرتاب بعدی. Let's go. ببینیم که این سری چی پیدا میکنه. بچه‌ها آنراهامون این سری خیلی دور انداختم. فکر کنم اولش 20 متر دوره و یه چیز گرفت. آره یه چیز بهش گرفت. یعنی یه چیزی به چسبید با آنراهام و زیادم سنگین نیست. الان سنگین شد یهو شل کرد ولی عجیبه. این سری مطمئنم که اصلا دست خالی نمیاد. ولی زیاد سنگین نیست. من حدس میزنم دوباره چه میدونم اجزای دوچرخه است به احتمال زیاد یا اینکه لوله. ولی خب بیاریم بیرون آنراهامونو ببینیم که چی میتونه باشه. خدایش مگنت فیشینگ مثل میستری باکسه. هر سری یه چیزی عجیب میاد بیرون. ببین این ببین این یا چاقوه یا اسلحه است ولی نه اسلحه نیست. این چاقوه 100% چاقوه. ببین فرمشو بچه از بالا اینجوریه. مثلا نمیدونستم که اینم داره. از بالا اینجوریه شبیه این چاقوی قدیمیه. اینجا دستشه اینجام تیغشه ولی الان که بردمش بالا دارم میبینم یه دونه تیراهن یه تیکه آهن اینجوری داریم و اینم خیلی عجیبه. کلا فرمش مستطیلیه ولی بالاش گرده با یه تیکه آهن عجیبه دیگه. اینم از این. بریم برای پرتاب بعدی رو فکر کنم یه ذره بریم پایین‌تر. Let's go. خداییش پرتاب خوبی بود ولی امیدوارم که چیزای خوبی هم بیاره بیرون. جون صدا موتور رو میشنوی چه باله. بچه‌ها رو پل انا دارن رد میشن. ببین از همین الان بهت میگم CBR 650 است. اگزوزش هم اوریجیناله. اوکی این سری هم مطمئنم یه چیز همراهش میاره بیرون چون همین اول کارم یه چیزی گرفت. یه چیزی هم اینجا گرفت. یه ذره سنگین هم هست. فقط امیدوارم که شل نکنه. شل نکرده. بریم ببینیم که چی میتونه باشه. و بله این همه خوشحالی کردیم ولی یه تیراهن دیگه پیدا کردیم. دیگه فکر کنم کم کم یه خونه جدید میتونم بسازم با این همه تیراهنی که تو این 3-4 سال مگنت فیشینگ من پیدا کردم. 3 سال نه 4 سال. بچه‌ها اینجا دیگه فکر کنم چیز زیادی پیدا نشه. واسه من یه پرتاب دیگه اون گوشه انجام میدم و بعدش میریم به سمت پایین. میریم پایینتر اونجا یه سکوی خیلی باحاله. بریم پرتاب دیگه‌مون رو اونجا انجام بدیم. Let's go. خب بچه‌ها بدون معطلی بریم برای پرتاب بعدیمون. ما دقیقاً اینجا وایساده بودیم و از این سمت مگنت فیشینگ کردیم. ولی این سری از این سمت میخوام مگنت فیشینگ کنم. گو. این دیگه پرتاب آخرمون رو این پله. البته اگه یه چیز خفن پیدا نکنیم، اگه پیدا کنیم بازم میمونیم. اون نارنجک هم که ما پیدا کردیم دقیقاً اون گوشه است. یعنی زیاد نباید نزدیکش بشم. یه بار دیگه آنروا بخوره بهش دیگه فکر کنم خودم و فیل بردار و پل هممون با هم بیفتیم تو آب. به نظر چیزی پیدا می‌کنیم؟ نه خالی اومد. این بده. متاسفانه این سری آنروامون خالی اومد. این چیه آخه؟ بیا فقط همینو پیدا کردم. خداییش این چیه؟ بیا از نزدیک. بچه‌ها خداییش این چی میتونه باشه؟ شبیه چه میدونم تیغ میمونه ولی تیز نیست. نه تیز نیست. ولی شبیه تیغ میمونه اینجوری. فکر کنم نیاز دارم برای پایین‌تره. بریم لوکیشن رو عوض کنیم. البته قبل از اینکه ما بخوایم لوکیشن رو عوض کنیم بچه‌ها ما آتش‌خالمون رو همراهمون میبریم، میندازیم توی آشغالی و این سری هم آتش‌خال زیاد داریم. 20 تا قفل دوچرخه پیدا کردیم. البته قفل خراب دوچرخه. آشغالی چقدر دوره خسته شدم. بذار کمک گناه دارم.
بچه‌ها بالاخره من این صندلی پیدا کردم که سایز پوریا باشه. معرفی می‌کنم. اینم از شما و اینم از صندلی پوریا. خب بچه‌ها اینم از تمام آتش‌خالایی که ما روی پل پیدا کردیم و برای اینکه راحت‌تر بتونم بیارمشون دوباره من یه مقدارشو چسبوندم با آهنربا. اینجوری دیگه این نیازی نیست خورد بیاری و همه رو می‌ندازیم توی آشغالی. این آشغالام هر 2 روز یه بار خالی میشن. البته بچه‌ها واقعا ما داریم یه کار خیلی خوب برای شهرداری آلمان انجام میدیم. چون آهنا قیمتشون کیلویی تقریبا بین 50 سنت تا 1 یورو. حالا من قیمت دقیقش رو براتون این پایین می‌نویسم و شهرداری هم اینا رو میفروشه و براشون یه درآمدی هم میشه. یعنی من میام رودخونه‌ها رو تمیز میکنم، ویدیومو میگیرم و تا الانم تو زندگیم نشده که من بخوام یه چیز از مگنت فیشینگ پیدا کنم مثلا ببرم جای استفاده کنم. خب بچه‌ها ما اومدیم سمت لوکیشن جدید و این لوکیشن یه مشکلی که داره اینه که از اون قسمتی که شما دارید می‌بینید که اون آدم چی میگن آدم آهنی آدم برفیه این بیلبیلک تو آبه، از اونجا دیگه عمق آب خیلی زیاد میشه و معمولا عمق آب که زیاد میشه دقیقاً مثل اون قسمت ببین الان با این دوربین معلومه آهن میذارن و من آهنربامو نباید تا اونجا بندازم چون اگه بندازم اون زیر گیر میکنه و دیگه تمام. اوکی بریم سراغ اولین پرتاب. بذار البته من از سبک بندازم ببینم چی میشه. اینجا من یادم میاد یک بار یه اسکوتر پیدا کرده بودم. بریم که این سری چی پیدا میکنه. اوکی هیچی حس نمیکنم، یه دونه در و بطری فقط. اوکی بریم سراغ پرتاب بعدی. نه این سری هم هیچی نداره. خوردیم به کبیر لوت. اوکی این چیه؟ اشام اینم آهنرباست فکر کنم. با آهنربامون آهنربا در آوردیم با یه دونه. این چند سنتیه؟ 2 سنتی یا 5 سنتیه نمیدونم. بچه‌ها از نزدیک ببینیدش. نه سنت نیست، یه پول قدیمیه. 50 لاپا نوشته. لاپا دیگه بچه‌ها خودش لاپا فقط کدوم کشوره؟ خیلی کشور درسیه. و به غیر از اون ما کلی آهنربا در آوردیم. آهنربا تو آهنربا به علاوه یه کلید. بچه‌ها یه ریسکی میخوام بکنم، اگه گیر کرد 200 یورو ضرر توشه. بریم که چی میشه. یا خدا جان من فقط گیر نکن. نه نکرد. اوکی پس به احتمال زیاد اون دیواری که بهتون گفتم از اینجا بعد این قسمت نداره، چون من مطمئنم اینجا یه دیواری داره. من از بالا پر رفتم همه رو چک کردم. اوکی ببینیم که این سری چی در آوردیم. دوباره یه دونه درب بطری که به دردمون نمیخوره و بریم سراغ پرتاب بعدی. این سری اینور. ببین این سری هم اگه چیزی در نیامد یعنی ریدیم. حداقل یه دوچرخه 2-3 تا اسکوتر تونسته باشم بیارم بیرون. آره فکر کنم واقعا ریدیم. اینجا هیچی نداره. خدا کنه این قسمت دیوار آهنی نداشته باشه. یاد گنبد آهنی میافتم میگم دیوار آهنی. اوکی نو هیچی نیست. دوباره دونه درب بطری. اوکی بچه‌ها بعد از تقریبا 5-6 تا پرتاب به این نتیجه رسیدیم که ریدیم. بچه‌ها رسیدیم به لوکیشن بعدی. اینجا واقعا دیوار آهنی داره و عمق اینجا هم خیلی کمه. من بدون اینکه بخوام الان براتون تست کنم، یعنی بدون اینکه اصلا بخوام از قبل تست کرده باشم، آهنربا رو میندازم این تو و متوجه میشید که عمق اینجا چقدره. نگاه کن بچه‌ها عمق اینجا این قدره. نگاه کنید تمام این قد هولوش نیم متره. اینجا عمقش نیم متره و جلوتر یه دیوار آهنی داره، ولی اینجا خیلی آتشخال هم داره. من آهنربامو باید حد اکثر 2 متر بندازم تو آب، بیشتر نه. اگه بیشتر طمع کنم بندازم میچسبه به دیواره و تمام. ببینیم که آیا اینجا چیزی توی آب هست یا نه، چون که معمولا خلافکارا مثلا میان یه آتشخالی داشته باشن همینجا میندازن توی آب و اونا نمیدونن که عمق اینجا خیلی کمه. فقط یه دونه در بطری پیدا کردیم. در بطری آخر ویدیو ولمون نمیکنه. ببین پرتوها خیلی باید ریز باشه، چون معمولا بعد از 5 متر اون دیواره رو میذارن و دلیل اینم که اون دیوار آهنی رو میکارن تو زمین اینه که ما الان خب زیر پلیم و اینجا همش شنه و اون شن نباید اینجوری چی میگن ریزش کنه که مثلا بعد اینجا هم ریزش کنه. اون دیوار رو میذارن که جلوی ریزش شن و فوندامنت این پلو بگیره. حال کردی گفتم فوندامنت، انگلیسیم خوب شده. کلاس نمیرم یا فکر نکنید بچه‌ها من دارم کلاس میرم. من اینا رو تو آکسفورد سوئیس یاد گرفتم. یه چیزی من دیگه به هر حال باید در بیارم، اینجوری که نمیشه. آقا هیچ چی نیست، خوردیم به خالی. یه پرتاب ریز دیگه. بیا ببین چی پیدا کردم. به به تو همون تایمی که گفتم هیچ چیزی نیست. یه دونه در بطری که حالا چیزا، یه دونه مهره پیش و یه دونه 2 سنتی. این زیر پله خیلی تمیزه. البته خدا رو شکر که تمیزه. یعنی بچه‌ها نمیدونم شما میبینید یا نه، ولی از اینجا کف این رودخونه معلومه و معلومه که عمق این قسمت 50 سانته و تقریبا از اینجا بلندتر میشه. آره از اینجا کاملا الان من دارم همه چی رو میبینم، همش تمیزه. یه چیزی دقیقاً اینجاست. بذار من مارکش کنم با این در بطری. آره این قسمت‌ها هیچی نیست. یه چیزی فکر کنم گرفت آهنربا، ولی مطمئن نیستم. ببین یه لحظه سنگین میشه، احساس می‌کنم یه چیزی اون پایین میگیره. حال کردی خداییش حال کردی. ببین از سایه‌ای که زیر این پل افتاده بود من فهمیدم که تو این آب رودخونه یه چیزی هست. ببین اسنایپر آمریکایی هم مثل من نمیتونه نشونه بگیره. نشونه گرفتم و خیلی راحت یه چیزی تونستیم پیدا کنیم. ولی قسمت رودخونه هم خیلی تمیزه. خب بچه‌ها این بود از ویدیو امروز و شما خودتون هم میدونید بچه‌ها من خیلی سرم شلوغه، خیلی کانالا دارم که بعد به همشون برسم، ولی تمام تلاشمو میکنم که این کانال نخوابه. ما بتونیم حداقل هفته یه دونه ویدیو تو این کانال آپلود کنیم و شما برای حمایت از من حتما این کانال رو دنبال کنید و اگه از ویدیوهای من خوشتون میاد حتما
ویدیو رو لایک کنید و یه کامنت خوشگلم برام بذارید تا منم انرژی بگیرم و پر انرژی بریم برای ویدیو بعدی. دوستتون دارم و منتظر ویدیو بعدی باشید. هفته دیگه چهارشنبه ساعت 5. Let's go.